خدایا بی وطن می میرم آخر و بی گور و کفن می میرم آخر. اگرچه وحدت جان و تنم هست، پریشان جان و تن می میرم آخر. وطن خواهان خودخواه و دروغین لگام یاورا سر داده امروز، دهانشان کف کند از داد و فریاد، به خلوت لیک خاموشند و مرموز. من از پنهانشان آگاهم ای یار، من از فریادشان بیزارم ای دوست. و این بیگانگان خودنما را به گورستان ندیدن نیز نیکوست. شگفت آید مرا زین حقه‌بازان که در پندار خودشان بی نظیرند، به ظاهر پادشاه و خان و سلطان، به باطن لیک نااصل و حقیرند. در این دولت که ما دولت نداریم، در این دولت که ما دولت نداریم، وطن اندر کف دست دگر هاست. من آن دردم که درمانی ندارد، من آن مردم که بیدار است و تنهاست. و من در آبهای تبالود جسارت شنا کردم. حماقت ما میلاد حادثه ها بود. کلمه محدود است، کلمه محدود است، فضای آن برای رهیدن مهیا نیست. شتاب باید کرد، شتاب باید کرد، زیرا رکود مادر مرگ است. برادران یوسف به دیدگان پدر خاک می باشند. کسی که مکافات عمل می دهد هنوز پیدا نیست. هشدار، با خطر چی نرد می بازی؟ تو آن نیی که رموز رهایی می داند. شتاب چرا؟ این همه فریاد و اضطراب چرا؟ خموش باش، خموش. کلمه محدود است، فضای آن برای رهیدن مهیا نیست. مرا هوای واژه و ژرفای خویش میخواند. شتاب باید کرد، شتاب باید کرد، زیرا سکوت مادر مرگ است. دریچه های خونم را باز می کنم و در رگ زمان فریاد می زنم. های مردم، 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 منهای تنها بس است. بیایید ما باشیم، مایی که هیچ منش شکستن نتواند. بیایید یک جا با هم ما باشیم، منهای تنها بس است. عیاران خراسان، عیاران خراسان، فروتنان سر به مهر، آهن کوه مردانی که نام هر یکتان می توانست مرواریدی در گوشواره تاریخ بشر باشد. کجایی؟ هنگامی که من تنهای تنها می سرایم و گلویم گرفته و صدایم را شاید هیچ کس نمی شنود و جز باد، بادی تنها تر از من، بادی سرگردان. عیاران خراسان، کجایی؟ در خاک. گل نامد و بهار نیامد، پیکی از آن دیار نیامد. شب رفت و ماه رفت و شب رفت و روز رفت، مه و سال آن دخت کوهسار نیامد. بر خشک سال سینه داغم باری چرود و بار نیامد. لرزید هر ستاره چو بشنید، لرزید هر ستاره چو بشنید، فریادم آن نگار نیامد. بس آب چشم خون دلم ریخت، بس آب چشم خون دلم ریخت، این نخل من به بار نیامد. عمری در انتظار نشستم، از راه انتظار نیامد. حرفی به سادگی خاک،
حرفی به سادگی خاک و نگاهی به روشنایی آب. از تو نیاز من این است. در روز مرگ زمستانها از فراسوی رسیدن می آیی، سپیده‌ای در صدا و صدایی در سپیده سار. ای برتر از نبوغ زلال راستی، ناب ناب خشکستان روحم را ابر رحمت باش. گاهی دمی نفسی ببار. من در سوگ مورچگان می مویم، من در سوگ مورچگان می مویم. در اندوهم تنها مگذار. فریاد سنگ، حادثه پرواز، آغاز نور، رفتن و برگشتن. من با تو لیک حرف دگر دارم. از درد از نیاز خبر دارم. با من بیا که عزم سفر دارم. شوری به سینه، زمزمه‌ای بر لب، در سر هوای راه دگر دارم. با من بیا که عزم سفر دارم. ای یار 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 سمرقندی، آیا تو از برای چی پابندی؟ آیا به سرنوشت کی میخندی؟ با من بیا که عزم سفر دارم. شوری به سینه، زمزمه‌ای بر لب، در سر هوای راه دگر دارم. صدای بلندی که گوش نواز باشد ندارم، ولی این دیگرانند که با غرشی شیرانه و پلنگانه فریاد برمیزنند. ولی این دیگرانند که با غرشی شیرانه و پلنگانه غوغایی برپا می کنند، فریادهایی از سینه برمیکشند. ولی من همچنان صدایم خفته در گلو، شرمسار و خاموش چون نوش داروی پس از مرگ سهراب. شرمسار و خاموش و آهسته آهسته با ترس و لرز زیر لب شاهنامه میخوانم. کشتی ما راهیست، تشنگان بسیارند، ناخدا میداند ساحلی پیدا نیست. هر کجا می نگرم آب و آب و آب است. چتر بالای سرم پرتو مهتاب است. ناخدا میگوید چشم را باز کنید، شد نمایان ساحل، بزم را ساز کنید. مهر خاموشی ولی بر لب ماست هنوز، تا کجا ره سپریم از دل شب.